در پی واکنش‌های همراه با ابهام و تردید به سخنان علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی در مورد توافق هسته‌ای، علی اکبر صالحی رئیس سازمان انرژی اتمی کوشیده است درباره مواضع آقای خامنه‌ای توضیح دهد. آقای خامنه‌ای روز گذشته در دیدار با مداحان گفت نه توافق هسته‌ای را قبول دارد و نه آن را رد می‌کند. سخنان آقای خامنه‌ای تردیدهایی را در داخل و خارج ایران درباره پایبندی ایران به بیانیه لوزان ایجاد کرده است. آقای صالحی درباره سخنان آقای خامنه ای گفت صحبت‌های ایشان همچون گذشته التیام بخش بود و موجب اطمینان بخشی است. آقای صالحی که از اعضای تیم مذاکره کننده ایران است در توضیح سخنان آقای خامنه ای گفته است صحبت‌های ایشان از یک طرف تذکری به مذاکره کنندگان ایرانی بود و اینکه ما باید با هوشیاری، هوشمندی و احتیاط لازم در برابر کسانی که خیرخواه ما نیستند ظاهر شویم و تذکر دیگر ایشان اخطار به طرف مقابل بود که فکر نکند گروه مذاکره کنندگان ایرانی حامی ندارد و بی‌دفاع است و آنها می‌توانند زیادی‌خواهی‌های خود را به این گروه تحمیل کنند. آقای صالحی که پنجشنبه شب در برنامه گفتگوی ویژه خبری شبکه 2 حضور پیدا کرده بود، همچنین گفت فکت شیت ایران با همکاری وزارت خارجه و سازمان انرژی اتمی تنظیم شده و در اختیار دکتر ظریف قرار دارد. رئیس سازمان انرژی اتمی ایران همچنین گفته است در صورت نهایی شدن توافق جامع، ابتدا تحریم‌های اقتصادی برداشته می‌شوند، اما تحریم‌های اشاعه‌ای یا محدودیت‌های فروش تجهیزات با کاربرد دوگانه باقی می‌مانند. آقای صالحی درباره تحریم‌هایی که پس از توافق باقی می‌ماند گفته است دو نوع تحریم با شدت و ضعف باقی خواهد ماند. یکی تحریم اشاعه‌ای مانند فروش کیک زرد و محدودیتی که ممکن است در فروش آن برای مدت مشخصی ایجاد شود و یا برخی تجهیزات که استفاده دوگانه دارد و یا فروش سلاح با محدودیت‌های همراه خواهد شد. خبرگزاری رسمی جمهوری اسلامی ایرنا از گفتگوی تلویزیونی این مقام دولت ایران نقل کرده است که کمیته‌ای در مورد تشکیل می شود و از طریق آن خریدها مورد بررسی قرار می گیرد. آقای صالحی گفته است هیچ یک از تأسیسات ایران تعطیل نخواهد شد، اما ممکن است فعالیت برخی قسمت ها در مدت محدودی با کندی همراه شوند، اما در عوض با انجام تحقیقات و توسعه نتیجه آن سرعت و نتیجه کار راکتورهای ما را به طرز محسوسی به مراتب بالا خواهد برد. به گفته رئیس سازمان انرژی اتمی در مذاکرات بنا شده است اگر طی دوره‌ای که او آن را دوره اعتمادسازی نامیده ایران به اورانیوم با غنای 20% نیاز پیدا کرد، قدرت‌های جهانی طرف گفتگو آن را در اختیار ایران قرار دهند تا در داخل به صفحات سوخت تبدیل شود. او تاکید کرده است اگر طرف مقابل بدعهدی کند، ایران می‌تواند راکتور عراق را بازطراحی کرده و یا مجدداً با به هم پیوستن دو آبشار را سانتریفیوژ ها اورانیوم 20% تولید کند. ایران و طرفای مذاکره در مورد برنامه اتمی تهران در لوزان سوئیس به تفاهمی دست پیدا کردند که قرار است چارچوب توافق نهایی و جامع باشد. عباس عراقچی معاون وزیر خارجه ایران روز گذشته این احتمال را مطرح کرد که دور بعدی مذاکرات با کشورهای موسوم به گروه 5 علاوه 1 در شهر نیویورک آمریکا و در حاشیه اجلاس بین المللی خلع سلاح برگزار می شود. در حالی که عملیات نیروهای عراقی برای مقابله با داعش در استان الانبار در عراق ادامه دارد، مقام‌های آمریکایی ادعاهای ایران درباره توان نظامی سپاه قدس در عراق را رد کردند. جو بایدن معاون رئیس جمهوری آمریکا با اشاره به تبلیغات رسانه‌ای در پی حضور گسترده شبه نظامیان شیعه مورد حمایت ایران در حملات به نیروهای حکومت اسلامی گفته است تهران قصد داشت بگوید تکریت را به تنهایی و بدون کمک آمریکا پس می‌گیرد، اما پیشروی آنها متوقف شد. جو بایدن معاون رئیس جمهوری ایالات متحده روز گذشته در سخنرانی در دانشگاه دفاع ملی در واشنگتن گفت طی نبردهای ماه گذشته برای بازپسگیری تکریت از دست نیروهای حکومت اسلامی رسانه‌ها اینگونه نشان می‌دادند که شبه نظامیان شیعه که از حمایت تهران برخوردار هستند نبض جریان را در دست دارند. آقای بایدن گفته است اما پس از آنکه پیشروی نیروهای
نزدیک به ایران در عملیات متوقف شد، حیدر عبادی نخست وزیر عراق شخصا پا به میدان گذاشت و به وضوح نشان داد که دولت عراق و او به عنوان فرمانده کل قوا مسئولیت عملیات را بر عهده دارند. این سخنان در حالی ابراز شده است که اخبار زد و نقیزی درباره حضور مشاوران ایرانی در عملیاتی شده است که همکنون در عراق ادامه دارد. منابع ایرانی میگویند نیروهای ارتش و داوطلبان مردمی روز پنجشنبه توانستند سه ناحیه مهم در جنوب تکریت، مرکز استان صلاح الدین را از دست داعش خارج کرده و پاکسازی کنند. مناطق مکی شفیه، اوینات و الزلایه در جنوب تکریت پس از سقوط موصل در خرداد ماه پارسال تاکنون بارها میان نیروهای مدافع عراقی و گروه تروریستی داعش دست به دست شده بود. بنابراین گزارش، این سه منطقه یک مثلثی را تشکیل می‌دهند که داعش طی ماه‌های گذشته با تسلط بر آن از دژ اصلی خود در تکریت حفاظت می‌کرد. یک منبع امنیتی نزدیک به سپاه در گفتگو با ایرنا گفته نیروهای امنیتی عراق روز جمعه عملیات پاکسازی صلاح الدین را در بخش‌های دیگری از جنوب تکریت ادامه خواهند داد. این منبع امنیتی نزدیک به سپاه گفته است عملیات آزادسازی تکریت بدون حضور مؤثر نیروهای ائتلاف به رهبری آمریکا و توسط نیروهای مردمی و امنیتی عراق به همراه گروه‌های از اهالی و عشایر منطقه انجام شد. این ادعای منابع نزدیک به سپاه در حالی ابراز شده است که بنابر گزارش‌ها حملات هوایی آمریکا به مواضع داعش به طور روزانه در جریان است. ارتش آمریکا روز پنجشنبه اعلام کرد نیروهای تحت رهبری این کشور از چهارشنبه تا صبح پنجشنبه ستیزه جویان داعش را در سوریه با 7 حمله هوایی هدف قرار دادند و کانادا برای نخستین بار در این حملات مشارکت کرد. همزمان با ادامه درگیری‌ها در یمن، شورای امنیت سازمان ملل در حال بررسی قطعنامه‌ای است که حامیان تسلیحاتی حوثی‌ها را تحریم می‌کند. از ایران به عنوان حامی اصلی تسلیحاتی حوثی‌ها نام برده می‌شود. خبرگزاری رویترز به نقل از منابع دیپلماتیک سازمان ملل گزارش کرده که اردن به عنوان عضو غیر دائم شورای امنیت با همکاری چند کشور عرب پیشنویس قطعنامه تازه در مورد یمن را تهیه کردند. این قطعنامه قرار است طی امروز و فردا مورد بررسی قرار گیرد. در صورت تصویب این قطعنامه، مخالفان دولت یمن مشمول تحریم تسلیحاتی می شوند و تحریم سفر خارجی در مورد احمد صالح، فرزند رئیس جمهوری سابق یمن و متحد حوثی ها و عبدالملک الحوثی از رهبران ارشد حوثی ها اعمال خواهد شد. این قطعنامه همچنین از حوثی ها می خواهد فوراً دست از عملیات نظامی بردارند و برای حل و فصل بحران کنونی مذاکره با دولت یمن را بپذیرند. همزمان بان کی‌مون دبیر کل سازمان ملل در گزارشی در مورد وضعیت یمن گفته است که تعداد بیشماری از غیر نظامیان در یمن عمدن در معرض آسیب جدی قرار گرفتند و با تشدید بحران در روزهای اخیر هزاران خانواده یمنی به امکانات اولیه زندگی مانند آب، غذا، سوخت و دارو دسترسی ندارند و صدها غیر نظامی جان خود را از دست داده اند. آقای بان کی‌مون گفته است که در نوامبر سال 2014 دولت جدیدی با هدف پایان دادن به تنش سیاسی و هموار کردن راه گذار یمن به سوی دموکراسی کامل تشکیل شد، اما از آن زمان تا کنون این کشور شاهد تشدید خشونت، گسترش تظاهرات روزمره و افزایش ناامنی بوده و تلاش سازمان ملل برای حل و فصل سیاسی این بحران به نتیجه نرسیده است. اشاره آقای بان کی‌مون به توافق اولیه حوثی‌ها و دولت یمن برای تشکیل دولت وحدت ملی است که به نتیجه نرسید. آقای بان کی‌مون رسما مخالفان دولت یمن را مورد انتقاد قرار داد و گفت اقدام حوثی‌ها و متحدان آنان در توسل به زور برای تصرف اراضی و تضعیف دولت قانونی یمن مغایر مسببات شورای امنیت و همچنین تعهد آنان به حل و فصل مشکلات آن کشور از طریق گفتگوهای صلح آمیز است. در همین حال گفته می شود هواپیماهای عربستان سعودی صبح امروز صنعا پایتخت یمن را در 16 روز متواری از حمله هوایی به حوثی ها بمباران کردند.
همچنین منابع نزدیک به ایران پذیرفتند که برخلاف ادعاهای پیشین نیروهای حوثی و علی عبدالله صالح هنوز کنترل کامل عدن را به دست نگرفتند. منابع محلی به خبرگزاری دولتی ایران ایرنا گفتند که جنبش انصار الله و نیروهای طرفدار علی عبدالله صالح کنترل بیش از 70% شهر عدن در جنوب یمن را به دست گرفتند. رسانه‌های دولتی در ایران این روزها در حال تعریف و تمجید از زنان به مناسبت روز زن در ایران هستند. اما زنان جویای کار از اینکه در آزمون استخدام دولتی سهمیه بسیار اندکی به آنان اختصاص داده شده است، شکایت دارند. نخستین آزمون استخدامی دولت حسن روحانی قرار است در اول خرداد برگزار شود، اما 13 سازمان دولتی استخدام کننده تقریباً تمام فرصت‌های شغلی خود را به مردان اختصاص دادند. حذف فرصت‌های شغلی زنان ادامه سیاست‌هایی است که در دولت محمود احمدی نژاد آغاز شده بود. امسال 13 دستگاه دولتی نیروهای جدید خود را بر اساس نتیجه این آزمون استخدام می کنند. هر کدام از سازمان‌ها سهمیه مشخصی برای استخدام دارند، اما بر اساس سهمیه‌های اعلام شده زنان سهم ناچیزی در این سازمان‌ها خواهند داشت. 2800 کد استخدام برای آزمون استخدامی امسال اعلام شده، اما از مجموع این تعداد 2284 سهمیه استخدامی صرفاً برای مردان، 500 سهمیه مشترک میان مردان و زنان و تنها 16 سهمیه صرفاً برای زنان در نظر گرفته شده است. بنابر این آمار 82% از سهمیه های استخدام صرفاً برای مردان است و کمتر از 1% از سهمیه تنها مخصوص زنان است. انتشار جزئیات این سهمیه ها اعتراض زنان را برانگیخته و رسانه های داخلی هم به آن واکنش نشان دادند، تا جایی که معاون رئیس جمهوری ایران در امور زنان و خانواده اعلام کرده که دفترچه آزمون استخدامی دولت را بررسی کرده و تبعیض‌هایی در آن دیده است و موارد تبعیض‌آمیز را به مسئولان اعلام کرده است. شاهیندخت ملاوردی مشاور رئیس جمهور در امور زنان و خانواده در یک نشست خبری درباره برنامه‌های هفته بزرگداشت مقام زن و روز مادر گفته: زنان در دهه گذشته بیکارتر شده اند و باید تدابیر لازم را به منظور استفاده از این منابع انسانی به کار گیریم، چرا که اگر از توانایی‌های زنان به درستی بهره نبریم، پتانسیل‌های آنان از طرق دیگری نمودار می‌شود. تبعیض در استخدام زنان در حالی صورت می‌گیرد که پیش از این هم به دنبال بالا رفتن آمار ورود زنان به دانشگاه‌ها، سهمیه بندی جنسیتی راه ورود زنان را به بسیاری رشته‌ها بست. با این همه هنوز بیش از 60% از متقاضیان ورود به دانشگاه‌ها زن هستند. پس از آن هم تعداد قابل توجهی از زنان فارغ التحصیل از دانشگاه‌ها که متقاضی ورود به بازار کار هستند، بار دیگر با سد تبعیض روبرو می‌شوند. آزمون استخدامی که باید برای همه زنان و مردان شرایط برابری ایجاد کند، کمترین سهم را برای زنان در نظر می گیرد. غیر از تفکیک جنسیتی در دانشگاه‌ها، در سال‌های اخیر طرح‌های دیگری هم در مجلس ایران بررسی و تصویب شدند که به نوعی مانع تراشی بر سر اشتغال زنان محسوب شده است. طرح جامع جمعیت و تعالی خانواده که خرداد سال 1392 از سوی 50 تن از نمایندگان مجلس و در پیوند با طرح افزایش جمعیت و ارتقای نرخ باروری ارائه شد، یکی از این طرح هاست. این طرح دسترسی زنان به حق کار را محدود می کند و حق انتخاب زنان را برای اشتغال می گیرد. همچنین بر اساس این طرح مردان در استخدام اولویت دارند. بیکاری زنان در ایران بر اساس آمار ارائه شده از سوی مرکز آمار ایران 2 برابر مردان است و مشارکت زنان در بازار کار ایران بر اساس آمارهای سازمان مدیریت و برنامه ریزی حدود 11% و بر اساس برخی آمارهای غیر رسمی 13% است. همچنین آمارها نشان می‌دهند که تنها 25% زنان تحصیل کرده ایران جذب بازار کار می‌شوند و باقی خانه‌دار و بدون شغل هستند.
منتقدان میگویند تبعیض‌های شغلی علیه زنان به رشد باور عمومی کمک کرده است که حتی نیاز به ادامه تحصیلات عالی برای زنان را مورد تردید قرار می‌دهد. طولانی شدن بحران در سوریه و شرایط سخت زندگی در اردوگاه‌های آوارگان و مبهم بودن آینده سوریه، جملگی دست به دست هم داده تا بسیاری از آوارگان سوری علی‌رغم مخاطرات بسیار و نبودن شرایط مناسب در سوریه تصمیم بگیرن که به این کشور برگردن. از سال 2011 که بحران در سوریه آغاز شده 1,800,000 شهروند سوری به ترکیه پناه آوردن. دولت ترکیه میگه حضور این تعداد آواره سوری 5 میلیارد دلار هزینه بر روش این کشور قرار داده. ساخت چندین چادر شهر با امکانات خدماتی بهداشتی، آموزشی و تخصیص کمک هزینه های ماهیانه در قالب غذا و پوشاک و دارو، همچنین آموزش کودکان سوری برخی از اقدامات ترکیه در این راستا بوده. اما چون این اقداماتی به نظر برای تحمل شرایط آوارگی کافی نبوده. شرایط هرچه که باشد بسیار سخت‌تر از این برای آوارگان سوری دنبال میشه، به ویژه برای زنان و کودکان. در روزهای گذشته برخی منابع خبری از بازگشت آوارگان سوری به این کشور خبر دادند. در همین راستا روز گذشته شبکه دولتی ترکیه اعلام کرده که 450 آواره سوری از مرز آکچاقله به این کشور برگشتند و به نظر میرسه این روند در دیگر گذرگاه‌های مرزی هم ادامه پیدا بکنه. این موضوع به ویژه پس از آزادسازی کوبانی شدت بیشتری گرفته. قطع شدن گاه و بیگاه کمک‌های سازمان‌های امدادی در نتیجه عدم همکاری دیگر کشورها و سرگردان زمستان با شرایط سخت تنها بخشی از دلایل بازگشت این آوارگان هستش. مسافران که آوارگان به درستی نمی‌دونن که بحران این کشور با وجود رژیم اسد و حمایت‌های برخی کشورها از این رژیم تا کی ادامه خواهد داشت. با همه این شرایط حالا در ترکیه گروهی مصمم از گرفتن چنین تصمیم مخاطره‌آمیزی هستند و برخی مردد میان رفتن و یا ماندن. اما جدای از حمایت برخی کشورها از رژیم اسد که خود دلیلی بر طولانی شدن این بحران شده، از آن سو هم مقامات کرد سوریه نیروهای ائتلاف را متهم می‌کنند که تمایلی به پایان بحران در سوریه ندارند. در این رابطه قریب حسو، یکی از مقامات شاخه نظامی پیده، میگه که کشورهای ائتلاف نمیخوان که مسئله سوریه حل بشه و برای این کار آمادگی و حسن نیت نشون نمیدن و به صورت تشریفاتی و ظاهری با این قضیه برخورد میکنن. برای علت هرچه که باشد، آنچه مسلم هست طولانی شدن و پیچیدگی بحران در سوریه تنها در طی 4 سال گذشته 8 میلیون از شهروندان این کشور رو آواره کرده و جان 220,000 نفر دیگر رو گرفته.